ما برای ناوهایتان که در دریای مدیترانه ما را تهدید می‌کنند هم تجهیزات آماده کرده‌ایم. این صحبتی بود که سید حسن نصرالله در اولین سخنرانی خودش بعد از عملیات طوفان الاقصی گفت. ان اساطیلکم التي تهددون بها لقد اعددنا لها عدتها ایضا. حالا می‌خوایم ببینیم حزب الله برای مقابله با ناوهای آمریکایی چه تسلیحاتی رو در اختیار داره و ناوهای آمریکایی چطور میتونن با آنها مقابله کنند. اینجا کمی مدیاست، ما رو دنبال کنید. اولین نمایش قدرت دریایی حزب الله به سال 2006 و در جریان جنگ 33 روزه برمیگرده، زمانی که همزمان با سخنرانی سید حسن نصرالله ناو سائر 5 اسرائیل در سواحل لبنان مورد هدف قرار گرفت. الان في عرض البحر في مقابل بيروت الباوجة الحربية العسكرية الإسرائيلية انظروا إليها تحترق. و در اون زمان سوالات زیادی مطرح شد که حزب الله با چه سلاحی و چگونه این ناو مورد هدف قرار داده. اما 13 سال بعد حزب الله تصاویر اون عملیات رو منتشر کرد و مشخص شد که حزب الله با چه موشکی این ناو رو هدف قرار داده. بر اساس تصاویری که حزب الله منتشر کرد، ناو سائر 5 اسرائیل با 2 موشک کروز ضد کشتی مورد هدف قرار گرفته بودند. از شکل لانچر و موشک میشد حدس زد این موشک مشابه موشک کروز ضد کشتی نور ایرانی با برد حدود 120 کیلومتر. بعدها حزب الله تصاویری رو منتشر کرد که نشون میداد به موشک‌های کروز نصر با برد 35 کیلومتر و موشک‌های کروز نور با برد 120 کیلومتر مجهز شد. علاوه بر این 2 موشکی که به صورت قطعی میتونیم بگیم در اختیار حزب الله هست، گمانه‌زنی‌های دیگری هم در مورد تجهیزات موشکی ضد کشتی حزب الله صورت گرفته. گفته میشه همپای پیشرفت موشک‌های کروز ایرانی، این موشک‌ها در اختیار حزب الله هم قرار گرفتن. بر این مبنا میشه گفت الان حزب الله موشک‌های با برد 200 و 300 کیلومتر، یعنی موشک‌های قادر و قدیر ایرانی رو هم در اختیار داره. از طرف دیگه اندیشکده CSIS یک برآوردی رو ارائه داده و گفته احتمالاً حزب الله به موشک‌های کروز مافوق صوت P800 یا یاخونت روسی هم مجهز شده. ضمناً برخی گمانه‌زنی‌ها هم مطرح میشه که حزب الله نمونه‌های ایرانی موشک‌های بالستیک ضد کشتی مثل موشک خلیج فارس و موشک ذوالفقار رو هم در اختیار داره. اگر این گمانه‌زنی‌ها درست باشه، میشه گفت که حزب الله طیف وسیعی از موشک‌های ضد کشتی کروز و بالستیک رو در اختیار داره که برد آتش اون رو از حدود 35 کیلومتر تا 700 کیلومتر افزایش میده. حالا باید ببینیم آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها چه راه‌های مقابله با این موشک‌ها در اختیار دارن. یکی از بهترین سامانه‌هایی که آمریکایی‌ها برای مقابله با موشک‌های کروز مادون صوت در اختیار دارن، سامانه فالانکسه. این سامانه با قدرت آتش حدود 6 تا 7000 گلوله در دقیقه میتونه یک دیواره آتش در مقابل موشک‌های کروز ایجاد کنه و مانع از رسیدن اونها به شناور بشه. خب قطعا یک ناو هواپیمابر آمریکایی تنها نیست و با حدود 5 تا 6 ناوشکن و حتی چند زیردریایی اسکورت میشه. در این صورت اگر حزب الله بخواد از موشک‌های کروز مادون صوت خودش استفاده کنه، با یک چالش جدی به نام همین سامانه‌های فالانکس و دیواره‌های آتشی که ایجاد میکنن مواجه خواهد بود. اینجا گفته میشه حزب الله اگر بتونه حجم انبوهی از این موشک‌ها رو از جهات مختلف به سمت ناوهای آمریکایی شلیک کنه، میتونه درصد موفقیت خودش رو افزایش بده. اما در مورد موشک یاخونت یا P800 روسی که سرعت مافوق صوت داره و گفته میشه که سرعت اون 2 تا 2.5 برابر سرعت صوت هست، ماجرا فرق میکنه. در این صورت دیگه سامانه‌های دفاعی آمریکایی یا همین سامانه‌های فالانکس قادر به مقابله با این موشک‌ها نخواهند بود و آمریکایی‌ها باید برن سراغ شیوه‌های دیگری برای منحرف کردن یا ایجاد اختلال در مسیر حرکتی این موشک یاخون در فاز آخر خودش که فاز پایانی حرکتش باشه، از شیوه آشیانه‌یاب راداری استفاده میکنه. یعنی راداری که در کلاهک موشک کار گذاشته شده بزرگترین سطح مقطع راداری که توی منطقه هست رو دنبال میکنه و به سمت اون میره تا بهش اصابت کنه. حالا اگه اینجا بشه رادار این موشک رو مختل کرد یا به سمت دیگری هدایت کرد، اون وقت میشه موشک رو منحرف کرد و مانع از رسیدن اون موشک به ناو شد. در هر صورت چنانچه حزب الله بخواد از طیف موشک‌های کروز خودش استفاده کنه،
گزینه اصلی که پیش روی اون قرار داره استفاده انبوه و حمله از چند جهت به ناوهای آمریکایی است که این کار رو برای حزب الله مشکل میکنه، چون ما تا الان فقط شاهد استفاده حزب الله از پرتابگرهای زمینی بودیم. ما تا الان ندیدیم که سکوهای متحرک دریایی یا هوایی در اختیار داشته باشه، مثل قایق‌های تندرو یا هواپیما و هلیکوپتر. اما اگر بخواد به صورت انبوه شلیک کنه به سمت ناوهای آمریکایی، میتونه پرتابگرهای زمینی خودش رو در طول سواحل لبنان با دریای مدیترانه گسترش بده و شلیک کنه. حالا باید دید تاکتیکی که حزب الله برای استفاده از موشک‌های کروز علیه ناوهای آمریکایی استفاده میکنه چه خواهد بود؟ خب علاوه بر موشک‌های کروز، گفته میشه حزب الله موشک‌های بالستیک ضد کشتی هم در اختیار داره. عمدتاً ناوها و شناورها سامانه‌های قابل اتکا و مطمئنی برای مقابله با موشک‌های بالستیک که از هوا شیرجه میزنن روی ناو در اختیار ندارن و به همین دلیل آسیب پذیریشون در مقابل موشک‌های بالستیک بالاست. هرچند ما خودمون هم موشک‌های بالستیک ضد کشتی که در اختیار داریم تا الان تصویر قابل اطمینانی از شلیک اونها به سمت یک هدف متحرک و مورد اصابت قرار دادنش رو ندیدیم. اما اگر حزب الله این موشک‌ها رو واقعا در اختیار داشته باشه و بتونه اونها رو به سمت اهداف دریایی آمریکایی یا اسرائیلی شلیک کنه، میشه گفت که تقریبا اونها راه مقابله مطمئنی باهاش در اختیار ندارن، مگر اینکه سکوهای دفاع موشکی زمین پایه‌شون که توی سرزمین‌های اشغالی یا جاهای دیگه مستقر هست بتونه موشک‌های حزب الله رو رهگیری کنه و روی هوا منهدم کنه، که این گزینه هم در صورتی که حزب الله بتونه شلیک‌های پرتعداد داشته باشه به سمت شناورهای آمریکایی از دسترس خارج میشه و به این ترتیب حزب الله میتونه ناوهای آمریکایی رو مورد هدف قرار بده. اما یک نکته دیگه وجود داره. شناورهای آمریکایی به موشک‌های کروزی مجهزن که بعضن تا 2000 کیلومتر برد دارن. به این ترتیب میتونن برن تو برد دورتر از موشک‌های حزب الله قرار بگیرن و لبنان رو مورد هدف قرار بدن بدون اینکه موشک‌های حزب الله چه بالستیک و چه کروز به اونها برسه. در این صورت حزب الله گزینه دیگه‌ای رو در اختیار داره که بتونه شناورهای آمریکایی رو مورد هدف قرار بده و اون هم استفاده از پهپادهای انتحاریه. ما در کمین مدیا با نگاهی متفاوت مسائل نظامی ایران، منطقه و جهان رو بررسی می‌کنیم. اگر به این مسائل علاقه‌مند هستید ما رو دنبال کنید. تو حوزه پهپادی حزب الله پهپادهای انتحاری رو در اختیار داره که بعضا میگن بردشون بیش از 1000 کیلومتر هست. این هم یک برآورده. اما آیا استفاده از پهپاد علیه شناور سابقه داشته؟ سال 1399 نیروی دریایی سپاه رزمایش اجرا کرد به نام پیامبر اعظم 14. ماکت ناو هواپیمابر آمریکایی تو کلاس نیمیتس آورد گذاشت توی تنگه هرمز، اما این دفعه دیگه با موشک اون مورد هدف قرار نداد. با پهپادهای انتحاری پل فرماندهی ناو مورد هدف قرار داد. چرا؟ عملا شناورهای هواپیمابر رو بخوایم غرق کنیم خیلی کار سختی پیش رو داریم و شاید اصلا امکان پذیر نباشه. ضمن اینکه همونطور که گفتیم یه شناور هواپیمابر با چند تا ناوشکن که مجهز به انواع سامانه‌های دفاعی ضد کروز هستن اسکورت میشه. در اصل شما اگه بتونی پل فرماندهی یک ناو رو مورد هدف قرار بدی، مغز متفکر اون ناو رو مورد هدف قرار دادی و میشه گفت که اون ناو دیگه از دور عملیات خارج میشه. سپاه هم با علم به همه این موضوعات اومد یه تاکتیک جدیدی رو برای هدف قرار دادن ناوگروه‌های آمریکایی و به خصوص ناوهای هواپیمابر اتخاذ کرد. میشه گفت اگر همین تاکتیک به حزب الله هم انتقال پیدا کرده باشه، حزب الله قادره حتی اگر ناوهای آمریکایی برن خارج از برد موشک‌های کروز و بالستیک اون قرار بگیرن، با استفاده از پهپادهای انتحاری که اتفاقا اونا هم از هوا شیرجه میزنن و همونطور که گفتیم ناوها برای سلاحایی که از هوا روی اونها شیرجه میزنن سامانه دفاعی قابل اطمینانی در اختیار ندارن، میتونن گزینه مناسبی برای هدف قرار دادن ناوهای آمریکایی و خارج کردن اونها از دور عملیات باشن. ضمن اینکه حزب الله میتونه در صورتی که ناوهای آمریکایی بیان تو برد موشک‌هاش با حملات ترکیبی پهپادی و موشکی بر سامانه‌های دفاعی ناوها هم غلبه کنه و با اشباع سیستم‌های پدافندی ناوها بتونه اونها رو مورد هدف قرار بده. به این ترتیب میشه گفت حزب الله امروز به انواع سامانه‌های موشکی و پهپادی ضد شناور مجهزه و در صورتی که بخواد با ناوگان دریایی اسرائیل و یا آمریکا مقابله کنه گزینه‌های متعددی رو پیش رو داره. اما نباید فراموش کنیم که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها هم گزینه‌هایی رو برای مقابله با اون در اختیار دارن و در صورتی که یک جنگ دریایی بین دو طرف شکل بگیره یک جنگ تمام عیار خواهد بود. ضمن اینکه تجربه نشون داده حزب الله توی نبردهای مختلف غافلگیری‌های عجیبی رو به صحنه میدون میاره و شگفتانه‌هایی رو وارد صحنه رزم میکنه که دشمن برآوردی برای اون نداشته، در صورتی که حزب الله
در این جنگ اخیر هم وارد نبرد دریایی با اسرائیل و آمریکا بشه، انتظار میره با رعایت اصل غافلگیری و به میدون آوردن سلاحایی که اونا فکرش رو نمی‌کردن بتونه ضربات سنگینی رو به طرف مقابل خودش وارد کنه.